درود بر جنگاوران مدرن و شما مخاطب ارجمندی که این پیام رو پیدا کردید. اینجا نوالیسم مدرنه، تنها کانال رسمی که با تمرکز بر آموزه های دون خوان و دون کارلوس به پژوهش های متافیزیکی در رابطه با سیستم معرفتی و جهانشناختی جادوگران و بینندگان مکزیک باستان میپردازه. خب بچه ها، تو ویدیوی قبل در مورد معرفت خاموش صحبت کردیم و گفتیم که انضباط طریقت ساحری جادوگران کهن رو به یک حالتی از سکوت درونی سوق داد که درش تونستند انرژی رو آنگونه که در کیهان جاری است درک و مشاهده کنند و اون ادراک حاصل رو دیدن نامیدند. ضمناً جادوگری که این مهارت رو میآموزه بهش میگن بیننده و بدین ترتیب نخستین جادوگران بیننده پدید اومدند. نکته‌ای که در این مورد وجود داره برمیگرده به همون خاموش کردن تفاسیر که موجب میشه آگاهی از حوزه تونال فراتر بره و اصطلاحاً وارد ناوال بشه. دقت میکنید؟ خیلی خوب. تو این ویدیو میخوایم یه خورده در مورد ادراک مستقیم انرژی که این بینندگان نخستین تجربه کردند و همچنین یه خورده بیشتر در مورد کالبد انرژی صحبت بکنیم. عرضم به حضورتون که وقتی که ساحران به دیدن رسیدن و اومدن برای اولین بار موجودات زنده و شاکله های انرژیتیک رو در واقع اومدن دسته‌بندی کنن، 48 نوع مختلف ارتعاش انرژیتیک دیدند که کرانمندن. اینا متصل به زمینن، یعنی روی زمین هستن. از این 48 نوع 40 تاشون فقط سازواره انرژی هستند که فقط ارتعاشن، یعنی آگاهی ندارن. به غیر از این 40 تا 8 تا میمونه، اون 8 تاشون آگاهی دارن و حالا جلوتر میگیم پیوندگاه دارن. یک طیف از این 8 طیف مربوط به طیف ارگانیکه، شامل انواع اقسام گیاهان، درختان، حیوانات و نمیدونم انسان‌ها و غیره. و 7 طیف دیگر موجودات غیر ارگانیک هستن، سازواره هایی هستن که مدل ارتعاششون فرق میکنه. بعضیاشون جوششی هستن، بعضیاشون جلز و بلز میکنن و نوعهای مختلف. فقط در حد اشاره خواستم بهتون بگم بنابراین 40 تا بیجانن، 8 تاشون جاندار، میتونیم بگیم زنده، یعنی آگاهی دارن و اون 40 تا آگاهی ندارن. شاکله های انرژی کران داره دیگه، یعنی فیوزات بیرونی عقاب رو از درونی تفکیک میکنه. بعد اومدن روی انسان ها متمرکز شدن، انسان ها رو به شکل پیله های درخشان دیدن. این پیله های درخشان رو بیشتر اومدن مورد آنالیز قرار دادن وقتی متوجه شدن که دائما تحت فشار فیوزات عقاب قرار گرفتن. متوجه شدن که یک نقطه نورانی فوق‌العاده درخشان و براق در سمت راست پیله به فاصله 1 بازو از پشت تیغه شانه راست وجود داره که در این نقطه فیوزات بیرونی عقاب با فیوزات درونی همگرا میشه، یعنی متمرکز میشه، هم متصل میشن. یعنی چی؟ یعنی فشار فیوزات بیرونی به این پیله باعث میشه که در یک نقطه یک دسته خاص از فیوزات درونی همسو بشه باهاشون. حالا سرشیرگیری میگیم اتفاق میفته، باز نمیخوام واردش بشم. این دو دسته فیوزات درونی و بیرونی وقتی در این نقطه متمرکز میشن، ساحران این پدیده رو کشف کردن که در همین نقطه ادراک شکل میگیره و شخص به توسط همین نقطه از جهان آگاهی پیدا میکنه. اون هم میگم به فرایند اسکیمینگ یا سرشیرگیری برمیگرده، به وقتش میپردازیم بهش. این نقطه رو با توجه به اینکه ادراک درش جمع میشه، انباشته میشه، اسمشو گذاشتن نقطه تجمع یا پیوندگاه، the assemblage point. بعد به این نتیجه رسیدن که به محض اینکه این پیوندگاه جابجا شه، یک موضع جدید رو اتخاذ کنه، دسته جدیدی از فیوزات درونی این پیله با فیوزات بیرونی همسو خواهد شد. این موجب میشه ادراک از کیهان تغییر میکنه، سرشیرگیری تغییر میکنه و در نتیجه ادراک دگرگون میشه. این نکته دیگری بود که در ارتباط با پیوندگاه ارزم به حضورتون کشف کردم. اما تازه رسیدیم به اول داستان، میخوام کالبد انرژی رو براتون بگم. بنابراین اگر بخوایم جمع بندی کنیم از مطالبی که تا الان عنوان کردم،
کالبد انرژی رو میتونیم بگیم اون سازواره انرژیمندی که توسط فشار فیوزات یا تراوشات عقاب شکل میگیره و توسط یک بیننده انرژی درک و مشاهده میشه رو بهش میگیم یک کالبد انرژی. اوکی؟ به سازواره یا ساختار یا شاکله انرژیمندی که توسط فشار فیوزات یا تراوشات عقاب شکل میگیره و تحت دقت دیدن توسط یک بیننده انرژی درک و مشاهده میشه میگیم کالبد انرژی. نقطه پیوندگاه چی شد؟ حالا ما در مورد انسان به طور خاص گفتیم که یه چنین چیزی رو دیدن بینندگان کهن. اگر بخوان یک تعریف حالا این فرمان ارائه بدیم از نقطه تجمع یا پیوندگاه، بگیم که اگر کالبد انرژی حاوی یک مرکز ثقلی باشد که در آن فیوزات درونی و بیرونی توسط نیروی ناوالی یا غاز همسو و همگرا بشوند، اون نقطه رو بهش میگیم نقطه تجمع که در واقع از منظر یک بیننده انرژی میتونیم بگیم ادراک در اون نقطه متمرکز میشه و شکل میگیره. اوکی؟ درست همین اتفاقی که واسه پیله های انرژی انسانی افتاد و دیدن نقطه نورانی رو که اندازه توپ تنیس هم هست، همین نقطه نورانی رو در موجودات غیر ارگانیک دیدن. البته پیوندگاهشون در حالت عادی مثل ماها فیکس نیست، خیلی اصلا سیاده. یک توده های انرژتیکی دارن که پیوندگاهی میره، مثلا یه مسیر رو میاد چپ و راست خیلی میشه. بنابراین اون مرکز ثقل آگاهیشونه که درش فیوزات درونی و بیرونی کالبد انرژی همسو و همگرا میشه توسط نیروی ناوال. ما بهتون گفتیم ناوال رو تفسیر نمی کنیم و اینا، فقط عقاب خلقش کرده و منتج به نیروی همسویی میشه. این منظور همونه که دوتا رو اومدیم حالا مچ کردیم. واسه همین گفتم که ما نیاز داریم مفهوم تورنادو ناوال رو بگیم. خب این از این. اگر بخوایم یک ریفریزی از مفهوم زنده بودن داشته باشیم، یک موجود زنده رو بخوایم توی نابادیسم تعریف کنیم از دید بی‌نقیگان زنده بودن یعنی چی؟ خب دیدید دیگه، دونخوان میگه زنده بودن یعنی آگاهی داشتن. اجار کالبد انرژی رو میگه موجود زنده هرگاه پیوندگاه داشته باشه. اوکی؟ بنابراین کالبد انرژی که پیوندگاه داره زنده است. در نتیجه اون 48 طیف انرژتیکی که متصل به زمین هستن 40 تاشون پیوندگاه ندارن، 8 تاشون پیوندگاه دارن. 8 تاشون آگاه و زنده هستن، 40 تاشون خیر. یک مثلث میتونید واسه خودتون بکشید. اسم این مثلث رو میتونید بذارید مثلث آگاهی. قاعده مثلث رو بذارید پیوندگاه، یه ساقش رو بذارید ادراک، یه ساقش رو بذارید زنده بودن. این مثلث آگاهیه. این رو دیگه یاد بگیرید ملکه ذهنتون میشه. ضمناً بچه‌ها حتما ویدیوهای مرتبط رو هم تماشا کنید تا مطالب خوب واسهتون جا بیفته. در پایان اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستید لطفاً کانال نابالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک میکنید تا این دانش هرچی بهتر و بیشتر در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتون نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو هم برامون کامنت کنید تا هرچه زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید. همچنین برای کسب اطلاعات بیشتر پیرامون معرفت نابالیسم مدرن، آثار، کتب و دوره‌های آموزشی مربوطه میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دنبال بفرمایید. به امید دیداری دوباره باشد که در مسیر دل پایدار بمونید.